عبدالله وزیرов جراحی 78 ساله از ناحیه رشت که سال 2023 با گمان همکاری با گروه‌های افراطی بازداشت و 5 سال حبس شده بود، پیش از مهلت از زندان رها گردیده است. پیوندانش روز 2 اپریل در صحبت با رادیو آزادی گفتند که رهایی او بر اساس فرمان پرزیدنت تاجیکستان امکان پذیر شد. آزادی نعمت بسیار بزرگ است. برای به قدر نعمت آزادی رسیدن در کار امام علی رحمان روز 20 مارس قرار رهایی نزدیک به 900 زندانی را امضا گذاشت و آن را بخشش گناه نامید. نزدیکان عبدالله وزیرov گفتند او حالا در دهه ملابرات ناحیه رشت قرار دارد ولی وضع سلامتیش چندان خوب نیست. وزیرov در گذشته با گمان کمک به علاءالدین دولتov معروف به علی بیدکی نیز زندانی شده بود. مقامات علی بیدکی را به سازمان دادن حمله به کاروان نیروهای وزارت دفاع تاجیکستان در سال 2010 گناهکار کردند. در آن حمله 26 سرباز وزارت دفاع کشته شد. عبدالله وزیرov آن زمان با گمان رساندن یاری طبی به علی بیدکی بازداشت و زندانی شده بعد از 2 سال بر اساس قانون عفو رها گردید. او را با آن ایبدار کرده بودند که زخم تیر در بدن علی بیدکی را تبابت کرده ولی به مقامات خبر نداده است. او گفته بود وظیفه کسبیش را انجام داده بود و گناه ندارد. بنا به یک نوار ویدیویی خود بیدکی دیرتر بازداشت و کشته شد ولی طبق خبرهای رسمی در زد و خورد به هلاکت رسیده است.